خب بسم الله الرحمن الرحیم. درس 13 از MS ویندوز 10 شما می باشه شاگردای عزیز و درس را که شما می خوانین در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر می خوانین. در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر می خوانین و کسی که شما را تدریس میکنه به اسم امان الله بلخی است و شماره تلفن هم شماره تلفن هم 0799740319 می باشد. اگر در فیسبوک با ما سر زدین هم به اسم امان الله بلخی، اگر در صفحه خود آکسفورد سر زدین به اسم آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر است. درس ما امروز هنوز در کجاست؟ در سیتینگ. امروز ما و شما چی میخوانی؟ دیوایس میخوانی، دیوایس اور دیوایسیس میخوانی. سعی کنین بالای سیتینگ ما آمدم. درس ما امروز در کجا؟ در بالای دیوایسیس است. دیوایسیس به معنای وسیله. امروز در نخست سعی کنین که ما چی داریم؟ پرینتر اند اسکنر داریم. سعی کنین که در پرینتر اند اسکنر ما و شما در نخست یک چیز را داریم به نام پلاگ اند پلی و دومین گپ را که داریم اند پلاگ اند پلی را داریم. سعی کنین که حالا ما پس آمدم در کجا؟ در بالای سیتینگ. زمانی که بالای سیتینگ آمدم در نخست پرینتر اند اسکنر نوشته است. همه ما و شما معلومات آشنایت با می پرینتر و اسکنر داریم. پرینتر به چیز گفته میشه که ما و شما یک چیز را پرینت کنیم و اسکنر به چیز گفته میشه که ما و شما یک داکیومنت، یک سرتیفیکیت را که از قبل یا یک شهادت نامه را که ما از مکتب، دوران مکتب میگیریم، در آن زمان چیکار کنیم؟ او را اسکن کنیم و در سی وی خود چیکار کنیم؟ اد کنیم و طبق نیاز، یعنی از او یک سافتش داشته باشیم. گفته که اد پرینتر اند اسکنر. سعی کنین از این قسمت تو چیکار منی؟ از این قسمت تو یک پرینتر را و یا اسکنر را چیکار منی؟ اد منی. سعی کنین که ما گفتم که پلاگ اند پلی. سعی کنین پلاگ به چیزی گفته میتونیم ما و شما که یک چیز را، یک یو اس بی رو به کامپیوتر خود وصل کنیم. این رو میگه که پلاگ اند پلی و چیکار منه؟ و او را پلی منه. اند پلاگ اند پلی هم از اسمش پیدا است دیگه. خب ما و شما سعی کنین که در قسمت چیکار کردیم؟ searching for printer and scanner. گفته که حالا ما اوتو سیم ندارم، اوتو یو اس بی ندارم که ما در پورت کامپیوتر خود وصل کنم، که اینجا برای شما پرینتر آماده ندارم که چیکار کنم؟ وصل کنم. و اینجا searching for printer and scanner. کسایی که انگلیسیش خوب است دقیق تر مفهمم. گفته the printer that I want isn't listed. خب او پرینتر نداره. سعی کنین که مثلا پرینترهایی هسته که ما و شما نیاز به ای داریم که چیکار کنیم؟ در اینترنت وصل باشیم که تا با این پرینترها چیکار شویم؟ وصل شویم. Let's Windows manage my default printer. خب ای اگر آن باشه همین ویندوز چیکار منه؟ یعنی مدیریت منه همون پرینتر ما و شما را. Download over Metroid connection. خب گفته که to help. خب این چیکار منه؟ اگر ای آن باشه، ای در زمانی که آن باشه یعنی ما و شما که یک درایور، سعی کنین که یک درایور یا درایور، کدام درایور اگر ما و شما در کامپیوتر خود وصل کنیم یا در سی دروم بمانیم، با خاطر یک کس اتوماتیک کس چیکار منه؟ خودش امو پروگرام های خود را که مربوط از امو پرینتر میشه او را شناسایی منه.
خب دیگه کانکتد دیوایس. یک کانکتد دیوایس به چیزی گفته میشه که مثلا سعی کنین که در کامپیوتر ما یک سیدروم کسته کانکتد است. دیگر ما ماوس مثلا کانکت ندارم. اگر شما ماوس نقلی دارین اینجا کانکت کنین، باز اینجا برای شما آدر دیوایسز حتما برای شما ظاهر میشه. دیگه دانلود اوور اگر ای را گفتم برای شما ماوس اند تچ پد. سعی کنین که یکی ما و شما ماوس داریم، یکی ما و شما ماوس داریم، یکی دیگه چی داریم؟ یکی ما و شما ماوس اند تچ پد داریم. تچ پد به چیزی ماوس به چیزی ما و شما گفته میتونیم که اینمی ماوس را که ما و شما تکان میدیم، و تچ پد ماوس به چیزی گفته میتونیم ما و شما که ببخشین به چیزی گفته میتونیم که یعنی شما ماوس نقلی رو سخت کنین و او را چیکار کنین در پورت کامپیوتر خود. اما تچ پد به چیزی گفته میتونیم که اینمی ماوسی که در خود کامپیوتر نصب شده که ما و شما همراه دست خود او را تکان میدیم. سعی کنید ماوس گفته select your primary button. احیانا کدام کس مثلا left مثلا چست چپ دست است، ما شما حال همراه دست راست خود ماوس را چیکار میکنیم؟ میرین تچ پد را میگردانیم. اما آنها با شاید معمولا کسا در فامیلی شما رفقای شما باشد که آنها کسا چپ دست باشد. خب گفته که multi line at the time. سعی کنین که ایچ کار منه زمانی که ما اگر انمی برنامه نوتپد را باز کنم، هر قدر که انمی را از اینجا انرژی قسمت انتر کده برم، سعی کنین انمی اسکرول چیکار میشه؟ ظاهر میشه. ایره به نام چی یاد منه؟ ایره به نام مولتی لاین at time. اگر ایره گفتی one screen at time، باز یک دفعه موت برای شما ورق میزنه، یک دفعه سفره چیکار منه؟ پایین میره. گفته که choose how many lines to scroll each time. گفته که چی کار منین؟ شما انمی را سعی کنین 95 الی 99 ما گفتم 100. انمی را اگر یک بار شما اینجا اینجا اگر اسکرول کنین، باز اونمو 100 خط را یک بار برای شما چیکار منه؟ اسکرول منه. حالا خب من همراه تچ پد کار کنم، اما شما ماوس نقلی سخت کنین در پورت کامپیوتر خود، باز او زمان چیکار کنین؟ اینا را یک بار اسکرول کنین. خب گفته اسکرول inactive windows when I hover them. خاصه کنین ای اگر آف باشه، ما چیکار منم؟ ای را پایان آوردم، اما پس نوتپد را چیکار کردم؟ بالا آوردم. نوتپد را سعی کنین ما زمانی که یعنی ماوزم بالای سیتینگ پس ما را ایج هوور نمیشه، یعنی بالای زود ما را ایج کدام عکس العمل به خود نمیره تا ما کلیک نکنم. این را زمان تو آف کنی چی آن کنی، این با مجردی که بیاری سعی کنین که این بالای ازی چیکار میشه؟ اوور میشه، که تو بیتونه که این را چیکار کنی؟ کش کده بالا و پایین کنی. خب تچ پد. خب گفتم که تچ پد گفته که تچ پد ایچ کار منه میدیم دیلی به تعویق افتادن. سعی کنین که شما شورت دیلی میگیرین یا مثلا لانگ دیلی، همین سرعت خود ازمی ماوس شما رو میگه که شما چقدر شارت میگیرین. شما شارت بگیرین با آهسته چیکار میشه؟ ای ما گفتم از ما میدیم باشه. ریلیتد ماوس آپشن. خب تایپینگ باز کنین، سعی کنین که اسپلینگ گفته آتو کرکت میس اسپلت ورد. گفته زمانی که شما یک چیز را اشتباه تایپ میکنین، مثلا بوک را چی نوشته میکنین؟ بوک را یک قسم شما نوشته میکنین. اگر بوک را شما یک قسم نوشته کنین و دقیقاً چیکار منه؟ بوک را برای شما دقیق بوک میگیره، یعنی شما را آگاه منه، خبر منه. و هایلایت میس اسپلت ورد گفت ایچ کار منه؟ باز هایلایت منه برای شما. آتو پلی سعی کنین که در نخواست گفته use auto play for all media and device. این همیشه آن باشه. سعی کنید به خاطر ازی که choose auto play difficult، به خاطر ازی آن باشه که همیشه شاید شما فلش های را مثلا سی دی را در داخل کامپیوتر خود پورت کامپیوتر خود وصل میکنین، باز در آن زمان ناگهانی برای شما فلش را یا امو سی دی را باز نکنه. این را همیشه چی بگیرین؟ ask me every time که برای شما اینجا یک پنجره گک ظاهر شود که برای شما یک چیز بگوید که مثلا تو چی کار میکنی، امیر سعی میکنی یا نه بعدن. ای از این گپ. مموری کارت چوز. خب مموری کارت هم همچنان
چیکار میکنه؟ امی خاصیت از امی چوز آتو پلی را داره. موبایل های را که من در کامپیوتر خود وصل کردم گلکسی J3 پرو بوده، گلکسی S6 بوده. هر موبایل را که مثلا شما در کامپیوتر خود وصل کنین باز این قسمت تمام معلومات انزمو می USB رو شما مفهمین که USB چی معنا میده؟ USB Universal Serial Bus معنا میده. همین USB ما شما USB آن باشه یا آف باشه. این بهتر است که آن باشه. خب شاگرد عزیز درس ما برای امروز همین قدر کافی است. درس ما همینجا به پایان میرسه.